درود به همه عزیزان عاشقان الکترونیک و کامپیوتر و تکنولوژی. امروز قرار راجع به ابرخازن‌ها صحبت کنیم. اینکه چی هستن، از کجا اومدن، چرا شرکت‌های مثل تویوتا ازش استقبال و استفاده میکنه و اینکه جهان با ابرخازن‌ها داره به کدوم طرف میره. از شارژ کردن اتوبوس‌های سوئیس در چند ثانیه گرفته تا استفادهشون حتی در خودروهای مثل لامبورگینی. پس بدون اتلاف وقت بریم سراغ اصل مطلب. ابرخازن‌ها یا سوپرخازن‌ها نسل متفاوتی از قطعات ذخیره‌سازی انرژی هستند. نه دقیقاً مثل باتری‌ها عمل می‌کنن و نه کاملاً شبیه به خازن‌های معمولی هستند. اما ویژگی‌هایی از هر دو رو با هم دارن. در سال‌های اخیر از ابرخازن‌ها در سیستم‌های پیشرفته مثل بازیابی انرژی ترمز توی خودروها، وسایل نقلیه هایبریدی و پروژه‌های صنعتی خاص استفاده شده. امروز می‌خوایم ببینیم ابرخازن چیه، چطور کار میکنه و چرا اینقدر مهم شده. همونطور که میدونید ابرخازن‌ها قطعاتی برای ذخیره انرژی هستن. از نظر عملکرد به خازن‌های معمولی هم خیلی شبیه‌اند. اما ظرفیت ذخیره‌سازی اونها بسیار بیشتر از خازن‌های معمولیه. از طرف دیگه ابرخازن‌ها از نظر کاربرد به باتری‌ها نزدیک‌ترن. چون میتونن انرژی ذخیره شده رو در مدت زمان قابل توجهی به مصرف کننده ها بدن. اما همچنان تفاوت‌های اساسی با باتری دارن. ابرخازن‌ها معمولاً ولتاژ کاری پایینی دارن. چیزی بین 2.5 تا 5 ولت. اما در عوض میتونن آمپر یا جریان بسیار زیادی رو در خروجی تحویلمون بدن. جریان خروجی یک ابرخازن میتونه 10 برابر یک باتری لیتیوم یونی هم حجم خودش باشه. البته این عدد بسته به طراحی، ظرفیت و تعداد سلول‌ها هم تغییر میکنه. یکی از مزیت‌های بسیار مهم ابرخازن‌ها اینه که میتونه صدها هزار حتی بیش از 1 میلیون بار شارژ و دشارژ بشه بدون اینکه افت شدید ظرفیت داشته باشه. دلیلش هم اینه که ابرخازن‌ها انرژی رو از طریق بار الکتریکی به صورت فیزیکی ذخیره میکنن، نه از طریق واکنش‌های شیمیایی مثل باتری‌ها. یک مثال ساده برای درک بهترش، فرض میکنیم 2 مخزن آب داریم که هم اندازه هستن و هر دو هم مقدار آب یکسانی دارن، اما خروجی یکی از اونها یک لوله باریکه که به مثابه همون باتری مونه و مخزن دیگه خروجی داره که لوله خیلی پنتری داره. این دقیقاً همون ابرخازنه. مخزن دوم یعنی همون ابرخازن میتونه آب خیلی سریعتری رو با حجم خیلی بیشتری تخلیه کنه. این دقیقاً همون تفاوت جریان یا آمپر خروجیه. برای مقایسهشون با خازن‌های معمولی هم اگه بخوایم مثال بزنیم، مثلا یک خازن معمولی 100 میکروفارادی در مقایسه با یک ابرخازن 100 فارادی ظرفیت ذخیره انرژیش در حد 1 میلیون برابر یا شاید بیشتره. اما نکته جالبش اینجاست که خازن‌های معمولی میتونن ولتاژهای بسیار بالاتری حتی تا 400 ولت رو تحمل کنن، اما جریان خروجیشون در عوض خیلی پایین‌تره، در حالی که یک ابرخازن میتونه 10 آمپر لحظه‌ای تحویلمون بده. به همین دلیل یک خازن معمولی شاید بتونه یک موتور کوچولو رو فقط برای 1 دور بچرخونه، اما یک ابرخازن میتونه همون موتور رو چندین دقیقه روشن نگه داره. ابرخازن‌ها میتونن خیلی سریع شارژ بشن، اما سرعت شارژ اونها به جریانی هست که ما بهشون میدیم. منبع تغذیه ما اگر جریان بالایی در اختیار اون خازن قرار بده، خازن هم سریع شارژ میشه. بهتره یک تاریخچه خیلی کوتاه راجع به ابرخازن‌ها در ابتدا بدونیم. اینکه واقعا اونها فناوری خیلی جدیدی نیستن. اولین نمونه‌های اونها در سال 1950 معرفی شدن. در اون زمان هنوز کاربرد عملی گسترده‌ای نداشتن. در دهه‌های بعد با کشف خازن‌های دولایه الکترولیتی و بعد تجاری سازی اونها، ابرخازن‌ها کم کم وارد بازار شدند. از سال 1990 به بعد شرکت‌های مثل موراتا، مکسویل تکنولوژی و تیکیت نقش مهمی در توسعه این فناوری داشتند. اما چرا ابرخازن‌ها اینقدر ظرفیت بالایی دارند؟ در خازن‌های معمولی فاصله بین صفحات فلزی در حد چند ده میکرون است، اما در ابرخازن‌ها فاصله مؤثر بین بارهای الکتریکی به مقیاس نانومتر میرسه. همچنین صفحات با مواد کربنی پوشیده شدن. این ساختار باعث میشه ذخیره انرژی 10 برابر افزایش پیدا بکنه. در نتیجه ظرفیت ذخیره انرژی به شکل چشمگیری بالا میره. اما برسیم سراغ این که ابرخازن‌ها الان داره کجاها استفاده میشه. بیشتر پتانسیل ابرخازن‌ها در سیستمایی که نیاز به شارژ و دشارژ خیلی سریعی دارن.
و لازمه که یک جریان بالا در زمان کوتاه داشته باشن. مثلا سیستم بازیابی انرژی ترمز توی خودروهای هایبریدی یا اتوبوس‌های شهری سوئیس که در ایستگاه‌ها در چند ثانیه شارژ میشن. همچنین سیستم‌های صنعتی، آسانسورها و تجهیزات خیلی سنگین. و در بعضی از پروژه‌ها ابرخازن‌ها در کنار باتری‌های لیتیوم ایونی استفاده میشن تا فشار از روی باتری برداشته بشه و عمر اون افزایش پیدا بکنه. همونطور که گفتیم در برخی از اتوبوس‌های شهری وقتی که اتوبوس متوقف میشه توی ایستگاه، ابرخازن‌ها فقط توی چند ثانیه انرژی لازم رو ذخیره میکنن و همون انرژی برای حرکت تا ایستگاه بعدی کافیه. یا در بعضی از پروژه‌ها که موتورسیکلت‌های الکتریکی بسیار پرقدرت که از ترکیب باتری و ابرخازن‌ها ساخته شدن و جالبه که بخش بزرگی حدوداً تا 80% انرژی اون ترمز موتور رو برمی‌دارن و برای شتاب بعد از ترمز ازش استفاده میشه. با وجود تمام این خوبیایی که ما راجع به ابرخازن‌ها گفتیم، هنوز نتونستن جایگزین کاملی برای باتری‌ها باشن و چند دلیل اصلی وجود داره. یک، چگالی انرژی پایین‌تر، یعنی نسبت به وزن و حجم انرژی کمتری نسبت به باتری‌های لیتیومی ذخیره می‌کنن. دو، ولتاژ خروجی متغیر. ولتاژ ابرخازن‌ها هنگام دشارژ به تدریج کاهش پیدا می‌کنه، در حالی که باتری‌ها ولتاژ تقریباً ثابتی دارن. 3، هزینه بالا در ظرفیت‌های خیلی زیاد. برای ذخیره انرژی زیاد تعداد زیادی ابرخازن لازمه که هزینه و پیچیدگی سیستم رو بالا میبره. به همین دلیل ابرخازن‌ها فعلا فقط مکمل باتری هستن و نه جایگزین اونها. چند نکته بسیار مهم درباره ایمنی ابرخازن‌ها. قبل از اینکه فکر کنیم یک ابرخازن فقط یک قطعه خیلی خفن و پرقدرته، باید بدونیم که میتونه بسیار بسیار خطرناک هم باشه. همونطور که خدمتتون عرض کردم، ابرخازن‌ها قادرن در یک لحظه جریان خیلی زیادی آزاد کنن. اگر خروجی اونها اشتباهی اتصال کوتاه بشه، جرقه‌های شدید ایجاد میشه، سیم‌ها یا برد میتونن داغ یا حتی ذوب بشن و در شرایط بدتر خطر آتش سوزی هم وجود داره. به همین دلیل توی مدارها از مقاومت برای محدود کردن جریان اولیه استفاده میشه یا مدارهایی قرار میدن که ابرخازن آروم آروم دشارژ بشه و معمولا فیوز و مدارهای حفاظتی مناسبی هم براشون باید گذاشته بشه. و این نکته‌ای که معمولا گفته نمیشه اینه که همه ابرخازن‌ها یکسان نیستن. بعضی از اونها تمرکزشون روی جریان خیلی بالا و عمر بسیار زیاده و بعضی دیگه هم سعی میکنن انرژی بیشتری ذخیره کنن ولی در عوض عمرشون کمتره. اگر این ویدیو برات مهم بود لطفاً کانال ما رو داشته باش که ویدیوهای بعد رو از دست ندی و همچنین در خصوص ابرخازن اگر ایده‌ای داری که میشه با اون وسیله ساخت لطفاً توی کامنت ها برای ما بنویس. تا دیداری بعد، بدرود.